میهمان ما یکی از فعالان بخش خصوصی در حوزه گردشگری سلامت هستند، سرکار خانم فریده نجفی که همونطور که عرض کردم فعال گردشگری سلامت در کشور هستند. خانم نجفی درود بر شما، خیلی خوش آمدید. متشکرم. با سلام و احترام خدمت شما و میهمان محترم برنامه و بینندگان محترم برنامه کشک سلامت. سپاس از شما. یه مقدار توضیح می‌فرمایید که در کشور ما ایران چه ملزوماتی باید وجود داشته باشه که در بخش خصوصی بشود به طور رسمی فعالیت گردشگری سلامت کرد و اصلا گردشگری سلامت چه جایگاهی داره از لحاظ اقتصادی در مجموعه بخش خصوصی کشورمون؟ برای قسمت گردشگری سلامت ما مجوزهایی از سازمان میراث فرهنگی کسب می‌کنیم که مجوز بند ب و مجوز گردشگری سلامت هستش که ما هر دو تا مجوز کسب کردیم و اینکه تو این زمینه فعالیت داریم و اینکه بخوایم تو این زمینه همکاری خوبی با همه ارگان‌ها داشته باشیم کمک کننده هست برای پیشرفت گردشگری سلامت کشور و برندسازی برای ایران، نه فقط برندسازی برای یک شرکت. درسته. چقدر در واقع فعالیتتون، حوزه فعالیتتون گسترده هست؟ آیا صرفاً یه شرکتی که میخواد در زمینه گردشگری سلامت فعالیت بکنه فعالیتش محدود میشه به جذب بیمار از کشورهای دیگر همین، یا نه فعالیت گسترده‌تر از اینه؟ فعالیت از اینجا باید شروع بشه؟ از اینجا باید شروع بشه. کسی که مجوز گردشگری سلامت داره، علاوه بر این که حالا ما مهمان‌ها رو از خارج از ایران داخل ایران پذیرایی می‌کنیم و تمام کارهاشون رو از 0 تا 100 انجام میدیم، یعنی از فرودگاه به فرودگاه. علاوه بر اون میتونیم بیمارانی که داخل ایران هستند و دچار مشکلاتی هستن که داخل ایران نمیشه رفع بشه، میتونیم به کشورهای دیگه هم ارجاع بدیم. میدونید منظورم از این سوال چی بود؟ منظورم اینه که خود این مقوله گردشگری سلامت از دو بخش تشکیل شده که معناش در خودش مستتر هست. گردشگری و سلامت. خب وقتی ما صحبت فقط از جذب بیمار میکنیم، یعنی فقط داریم به مسئله سلامتش میپردازیم، در کشور ما چقدر قرین هست این مسئله گردشگری با اون مقوله سلامت؟ حالا بعد جلوتر که بریم یه مقدار راجع به دلالان که بخوایم صحبت بکنیم مشخصا شاید منظور من بهتر مفهوم باشه. بله بفرمایید. خب ما تو حوزه‌ای که داریم فعالیت می‌کنیم علاوه بر حوزه درمان تو حوزه گردشگری هم هستیم. یعنی زمانی که یک نفر به ما پیغام میده یا لینک هایی که داریم و مهمان‌ها به ما معرفی میشن، ما از گرفتن ویزاشون، مترجم همراهشون، ترانسفرهای داخل شهریشون، همراهیشون برای تمام آزمایشات، کارهای پاراکلینیکشون، ویزیت‌های پزشکشون، جراحیشون و دوران نقاهتی که در هتل ها بستن و اسکانشون هم بر عهده ماست و بعد از اون که انشالله به کشور خودشون برگشتن فالوآپشون بر عهده ماست. پیگیری در واقع امور درمان. ولی اینایی گفتین همش مرتبط بود با مسئله درمانشون. نه میخوام بدونم مثلا آیا همکاری های شرکت های مثل شما که در این زمینه فعالن، مثلا همکاری هایی با تورهای داخلی برای گشت و گذار، مثلا به عنوان مثال اگر که فردی از کشور عراق برای درمان یه مسئله عازم شیراز می شود یا عازم تهران می شود، براش برنامه‌ریزی های وجود داره که مثلا این بره مشهد یه زیارتی انجام بده یا مثلا بره شیراز یک گشت و گذار اصفهان؟ وقتی ما مجوز بند ب داریم، یعنی مجوز اینو داریم که کارهای گردشگریشون هم انجام بدیم. مجوزش داریم ولی آیا انجام میشه تو کشور روتینه؟ بله 100%. ما مهمانانی داشتیم که تشریف آوردن برای کارهای درمانشون، مشهد سفر داشتن، قم سفر داشتن، اصفهان سفر داشتن و کارهای 0 تا 100 شون بر عهده شرکت بود. اینا پکیج هایی است که پیشنهاد داده میشه یا اینکه نه حتما باید اونها درخواست بکنن؟ پکیج هایی هست که از سمت شرکت پیشنهاد داده میشه، از سمت اونها باید پذیرفته بشه. شما خودتون خیلی سریع، خیلی شفاف و راحت بفرمایید که در این سالهای فعالیتتون عمده ترین مشکلات و چالشاتون تو این حوزه چی بوده؟ چقدر سازمان‌های مختلف در رفع موانع کوشیدن و چقدر برعکس؟
در کل ما مشکلی که داریم برندسازی برای کشورمون نداریم و ایران از لحاظ گردشگری سلامت خیلی شناخته شده نیست و این وظیفه مسئولینه که خب چرا؟ دلیلش چی بوده به نظر شما؟ هیچ گونه تبلیغات بین المللی صورت نگرفته برای ایران. الان ما ترکیه کشورهای همجوار یا اصلا کشورهایی که تو زمینه گردشگری سلامت دارن فعالیت میکنن زیرساخت‌ها و تمام تبلیغات بر عهده دولته. حالا شرکت‌های تسهیلگر میان مسائل داخلی رو و از صفر تا صد رو هندل میکنن و بهترین خدمات رو ارائه میدن، ولی وقتی ما شناخته شده نیستیم و این اعتماد سازی یه مقدار دچار چالش هستش، کی باید این اعتماد سازی رو ایجاد کنه؟ خب مسلما مسئولین و دولت. ما از حاکمیت این انتظار داریم که تبلیغات گسترده‌ای تو زمینه گردشگری سلامت انجام بدن. همونجوری که گردشگری سلامت اگه تبلیغات درست روش انجام بشه، برندینگ بشه، تبلیغات رو انجام بده. چرا بخش خصوصی انجام نمیده؟ بخش خصوصی تا حدی میتونه انجام بده، تا حدی هم دارن الان تمام بخش‌های خصوصی خودشون این تبلیغات رو دارن انجام میدن. مثلا در مورد کشور ترکیه که حدوداً 10 برابر اگه اشتباه نکنم، حالا تازه 10 برابر آمار اعلامی ما، چقدر اون آمار با واقعیت منطبق است بحث دیگری است. درآمد سرانه گردشگری سلامتشون در سال هست، خیلی از بیمارستان‌های خصوصیشون خودشون میرن تبلیغ میکنن. کشورهای حاشیه خلیج فارس همینطور. نه، دولتشون سوبسیدهایی براشون در نظر میگیره. مثلا برای پروازهاشون یه سوبسیدی در نظر میگیره. کسایی که برای گردشگری سلامت وارد داره که کشور ترکیه میشن، بلیت هواپیماییشون 1% تخفیف خیلی عالی داره. نه، منظورم بحث تبلیغات بود صرفا. شما میفرمایید که کاملا متین، ولی در بحث تبلیغات نمیاد مثلا دولت اون کشور اینو تبلیغ بکنه که هر مجموعه خصوصی خودش داره تبلیغ کنه. در ایران چقدر مجموعه خصوصی دنبال تبلیغاتن؟ چقدر در این زمینه سرمایه گذاری میکنن؟ ما که داریم تمام تلاشمون رو میکنیم که تبلیغات گسترده انجام بدیم، ولی یک شرکت به تنهایی نمیتونه اینو انجام بده مگر اینکه تمام شرکت‌های تسهیلگر و تمام کسانی که تو حوزه گردشگری سلامت فعالیت دارن با هم همگام و هم نظر بشن و با هم افزایی همدیگه بتونیم یه تبلیغات اساسی راه بندازیم، وگرنه هر شخص یا هر شرکت به تنهایی نمیتونه این کارو انجام بده. چرا انجام نمیدید؟ چرا این هم افزایی به وجود نمیاد؟ میخوام ببینم مشکل کجاست. این سوالاتی که میپرسم برای رسیدن به راه حله. والا مشکل اساسی اینه که هر کس داره کارش رو به صورت جدا و انفرادی داره انجام میده. کار تیمی مثل بقیه تیمی نداریم متاسفانه. بله، تبلیغات اصلی ما خدمات خوب ما هستش. همونجوری که جناب آقای دکتر فرمودن، وقتی که ما یه مهمانی میاد خدمات از ما میگیره و رضایت کامل داره و با طیب خاطر به کشورش برمیگرده، میشه معرفی و برندسازی برای هم شرکت هم واسه ایران. ما داشتیم کیس هایی که مثلا از استرالیا یک کیس برای ما اومد، همون کیس 10 نفر دیگر آورد، معرفی کرد و به شرکت ارجاع داد و این بزرگترین تبلیغات به نظر من دادن خدمات خوب به مسافرین. به جز این به ما بگید چالشاتون چیه؟ مثلا نمیخواید راجع به دلال ها صحبت کنید؟ چرا؟ بزرگترین چالش ما اصلا دلالا هستن که اصلا برند رو دارن خراب میکنن. خب چیه مشکل؟ به ما بگید. مشکل اینه که بدون اینکه مجوزی داشته باشن و بدون اینکه اطلاعات درستی تو این زمینه داشته باشن، میان جذب صورت میگیره. حالا از طریق مرزها، لب فرودگاه، هر جوری که شده مسافر رو جذب میکنن، میخوان خدمات ارائه بدن. خدمات میبرن توی بیمارستان بوده و شنیدیم که رفتن هزینه رو دریافت کردن، تو بیمارستان بردن معرفی کردن، پول از مسافر گرفتن، ولش کردن. مسافر اومده ببینه که چه اتفاقی افتاده، دیده ای بابا سرش کلا رفته. و یا اصلا میان جذب میکنن، خدمات درست ارائه نمیدن با پزشک‌های غیر متخصص که اتفاقا چند وقت پیش به گوش من رسید و برام خیلی البته جالب نه ناراحت کننده بود. یکی از کیسایی که با ما در تماس بود و دیگه نهایی شده بود برای اومدنش، قرار بودش بلیط سفرش رو بگیره که ما برنامه‌ریزی سفرش رو انجام بدیم. مثل اینکه بچه‌ها اون تایمی که اعلام کرده بود که مثلا من تو این تایم احتمالاً بلیطمو بگیرم، پیگیر شدن که چه اتفاق افتاد، بلیط تو اگه گرفتی ما برنامه سفر تو بریزیم. گفت میشه با من تماس بگیرین؟ مترجم گفته بله من الان تماس میگیرم. تماس گرفته، به محض اینکه گفته الو زده زیر گریه. گفته من متاسفانه فریب خوردم. گفتم شما بهشون اعلام کردید درگاه درستی وارد نشدین. شما حتی اگر نخواستین با شرکت تسهیلگر
قرارداد ببندید و مسائلتون میشه. حداقلش اینه که یه سری اطلاعات درست بگیرین. حداقلش اینه که با پزشکی که میخواین جراحی کنین یا بهتون معرفی کرده از ما بپرسین اصلا این پزشک صلاحیت داره یا نداره. یعنی پس یه سری از دلال‌ها میان با یه سری از حالا پزشکان وارد یه معامله‌ای میشن دقیقاً. و قرارمداری میذارن که این دلال بره مریض بیاره و این در واقع آسیبی است که به صنعت گردشگری سلامت در کشور داره بله وارد میشه. چرا این برای بیمار میتونه جذاب‌تر باشه؟ یعنی قیمت پایین‌تری دارن یا چه؟ حالا من روی این کیس که شنیدم گفتم بچه‌ها قیمت رو بپرسن که ببینیم که خب برای چی این مزیت رقابتی این حالا دلال نسبت به شرکت چه بوده و از لحاظ قیمت هم فقط $100 تفاوت داشته. برای $100 پس قیمت خیلی پایینی هم قیمت خیلی پایینی هم نداشته. تازه بعضی از دلالان حتی 4 یا 5 برابر شرکت‌ها هم دریافت میکنن و این جای تعجب واقعا داره، ولی نمیدونم چجوری. شاید بازم اگر بخوایم ریشه یابی کنیم برمیگرده به همون عدم تبلیغات درست.